موتور 300 سی سی چی شد؟ اصلا 300 چی شد؟ کجا رفت یه دفعه؟ این سوالیه که خیلی هاتون ازم پرسید، ولی واقعا 300 چی شد؟ امروز خواهم بهتون بگم که 300 چی شد و اصلا چی شد که 300 شد و 300 الان در چه وضعیتیه؟ جمع میشه دوباره نمیشه؟ نهایت سرعتی که رفت چقدر بود؟ چی شد که خراب شد؟ هزینه هاش چقدر شدن؟ اقتصادی سود داشت برام یا نداشت؟ و همه اینا رو میخوام براتون توضیح بدم. از اول داستان باید بگم که این 300 داره اینجا خاک میخوره و پر از خاک شده. این موتور خیلی خاک داره، نگاه. اینه که منتظر نوبتش بشه. ما اینجا پروژه های دیگه هم داریم که نباید اسپویل بشن الان، ولی منتظر که نوبتش بشه که نوبتش خیلی نزدیکه، خیلی نزدیکه. اون لوازمش سیلندر سرسلند اینا تو خیلی داستان دارن، اینا رو یکی یک براتون میگم. و حالا ما اصلا برمیگردیم به اونجا که چی شد که موتورمون 300 شد. و تقریبا 1 سال پیش بود من تصمیم گرفتم قوی ترین موتور هوندایی که میشه رو جمعش کنم و بسازم، داشته باشم مال خودم. این ویدیو قراره آخرت هوندا رو با هم دیگه در بیاریم. نهایت توانی که میتونیم از یه هوندا بگیریم چقدر میتونه باشه. توی منطقه ایش که نداشته باشه، وقتی سوارم همه رو بتونم بگیرم، همه هونداهایی که توی جاده هستن. و تصمیم اینو گرفتم که خودم بسازمش، نخرم، آماده نرم پول بدم بخرم، چون پولش رو نداشتم. همین که می‌خواستم محتوا ضبط کنم و خودم بسازمش خیلی حس بهتری داشت. یه هوندا 200 داشتم، از دار دنیا فقط یه هوندا 200 داشتم که اونم متلاشی شده بود تقریبا و بازش کردیم که چی شد. که در اولین مرحله کل انجین اومد پایین. حالا موقعش که انجین تیکه تیکه شه. یعنی چی؟ یعنی که باز بشه، همه تیکه‌هاش قراره جدا بشن از هم دیگه. و از اول داستان انجین 200 مون اومدیم کامل بازش کردیم و تیکه تیکه کردیم کل انجینو، از گیربکس تا دری برق و همه چی باز کامل. موتور اومده پایین. اون لحظه نیاز به یک شخص داشتیم، به یک تراشکاری داشتیم که آخرت تقویت رو برامون انجام بده، که اومدیم پوست‌ها رو بفرستیم برامون تقویت رو انجام بده و بفرسته برامون و دوباره خودمون انجین رو ببندیمش. کار خاصی نمیمونه که من اینجا بخوام انجام بدم فعلا و باید دیگه بقیه کارش آقای علی پرواز انجام بده برامون که این پوستا ارسال میشه براشون. 2 تا پوستا رو براشون میفرستن. میلنگ هم باید بفرستن، میلنگ 200 مون. کورس میلنگ رو ببره بالا، شاتونش رو عوض کنه. این دنده تایمی که ما اینجا داریم یکی از تقویتایی که خیلی شنیدم جواب میده و خوبه، این میل بادامک که دنده تایم رو تقویت کنن، این برآمدگیشو و باعث میشه که چی موتور خیلی بیشتر راه. و من اونجای کار با آقای علی پرواز آشنا شدم. آقای علی پرواز یه نفری بود که تقویت موتور انجام داد، تراشکاری داشت خودش، سیلندر بوش میزد، پیستون به موتورهای مختلف مثلا داشت و یه جورایی این کاره بود. و من باهاش تماس گرفتم، گفتم که میخوام چیکاری انجام بدم، بیا اسپانسر من شو. گفت که من نمیتونم و این بر من هزینه‌اش زیاده و ترسید که مثلا پولش سوخته بشه و این داستانا. بهش گفتم که خب حداقل تراشکاری این داستانشو خودت انجام بده برای من ویدیوهاتو میذارم، یعنی ویدیوهایی که میذارم میگم به مخاطبا که آقای الپرواز این کارو انجام داده. گفت که باشه مشکل نداره، ولی هزینه‌های لوازم همش با خودته. گفتم که اوکی مشکل نداره. ما رفتیم پوسته ها رو برداشتیم با میلنگ و پوسته ها و دنده تایم و این داستانا رو فرستادیم رفت برای زنجان پیش آقای الپرواز. از تقریبا 3-4 ماه بهمون گفت که لوازم آماده شده. بعد از کل پیگیری و این داستانا برامون فرستاد لوازمو. ما یک سرسلند جداگونه ازش خریدیم، از خود شخصش گفت که سرسلند دارم. گفتم خب اگه داری که خیلی اوکی تر، نیاز نیست من سرسلند بخرم. گفت که سرسلند 200 جواب نمیده اصلا، حتما باید حداقلش 250 باشه. بعدش سرسلند 250 آکوند 9 خریدم ازشون، دستمون پیدا نمیشد اصلا و به مبلغ اون زمان نزدیک به 6 میلیون فقط من سرسلندم شد. سوپاپ 250 گرفته، تراش باید میداد دورش رو که نداد. حالا اینم داستانش رو جلوتر بهتون میگم. سیلند 250 دست دوم گرفتم براشون ارسال کردم خودم که فکر کنم 1 تومن همچین جوره دست دومش شد. و بوشش هم که خودش برام زد و بوش 300 سی سی توش زد، 72 میلیمتر قطر پیستون با کورس 72 نمیدونم چند 70 فکر کنم کورس میلنگ 69 یا 70 شد. حجمش رو حساب کردم نزدیک به 310 سی سی حجم داشت. به چت جی پی تی هم بگی میتونه برات حساب کنه. و اومدیم چه کردیم؟ اومدیم لوازم برامون فرستاد، دنده تایم تقویتی برامون فرستاد از خودش، شرای سرسلند و تهسلند بود که مسی مخصوص خیلی نازک بود که اونو برامون ارسال کرد. دیگه یه سری اینجور وسایل برامون ارسال کرد که رسیدن دستمون. سیلندر حاجی بوشو نگاه کنید چقدر بزرگه. رینگام پیستون اصلی NS. این کوتاه‌تر شدن باعث سبکسازی پیستونم. دنده تایم تقویتیه. نگاه کنید این میل بادامکش تقویت شده. هم سرسلندی که 5 میلیون تقریبا هزینه شد. کورس میلنگ بیشتر شده. دقت کنید ببینید که
اومده بالا، حتی رول برنگ میلنگ و یه جورایی پیداست از اینجا. شروع کردیم به بستن موتور و به نقطه سرسلند موتور دیگه رسیدیم که آقای علی پرواز گفت من یادم رفته از سوپاپا باید از بشقابک سوپاپ 1 میلیمتر بردارم و اینو من یادم رفته، خودت با سنگ فرزی چیزی برش دار. گفتم من دستگاه تراش ندارم. گفت یه جوری کنار بیا باشه، یه جوری درستش کن دیگه، نمیشه فرستاد اونجا. خیلی هم زمان بره. گفتم که باشه. کولیسا اینا هم داشتم سعی کردم در بیارم درست، ولی اون دایره کامل رو نتونستم درست در بیارم و از دایره بودن در اومد. ولی خب ما موتور رو بستیمش و حس کردم که اوکی میتونه کار بده بهمون و نتیجه شد این. بعدش سعی کردیم اولین روشن کردنمون رو داشته باشیم که سوپاپ کج شد و اصلا موتور روشن نشد، فقط در حد چند تا هندل روشن شد که به ثانیه خاموش شد و سوپاپ کج شد. دوباره سرسلند موتور رو باز کردیم و متوجه شدیم سوپاپ کج شده. رفتم سوپاپ هوندای 200 خریدم براش، اومدم دوباره روی سرسلند آب بندیش کردم و دوباره موتور رو بستم. اونجا شد که دیگه تازه موتور بسته شد. چرا سوپاپ 200 خریدم؟ اینم بهتون بگم چرا سوپاپ 200 خریدم به جای 250، چون سوپاپ 200 یه مقداری خودش از سوپاپ 250 کم قطرش کمتر بود و یه جورایی انگار خودش تراش خورده کارخونه بود برامون و چون من دستگاه تراش نداشتم دیگه نرفتم سوپاپ 250 بخرم. اینجا هم هیچ چیزی از موتور 250 گیر من نمی اومد و موتورمون روشن شد اون موقع و دیگه اون موقع حس 300 رو تونستم درک کنم. ببینید روشن میشه نه؟ بنازم لرزش موتور رو گازا بگی بابا، گفتم بگی خاموش نشه، بلش کن با خودم بودم نمیخواه بگی. اوکیه موتور کار کنه یه مقدار و فردا دیگه بریم بیرون. فعلا تاریکه بیرون و فردا دیگه بریمش بیرون. حاجی سلو رو الان یکم کمتر کردم. قرهشو نگاه، خیلی لرزه داره، انگار سنگین موتور. از 200 خیلی مثلا گاز میدی یا میلرزه از همه جا انگار. بریم یه روشنی بزنیم ببینیم چی میشه. بذار با هندل امتحان کنم روشن میشه. حاجی با هندل هم روشن شد. نم درجا کار کردن. بنازم فقط صدای فیلرش کم زیادیه. البته تازه تعمیره خوب میشه. همه چی اوکیه. فقط بریم یه دور باش بزنیم ببینیم چه جوریه. البته موتور تازه تعمیر نمیشه زیاد گازش داد اصلا. میدونیم من با کلی نفر دیگه چقدر منتظر این لحظه بودیم. دهنمون سرویس شد تا تونستیم موتور روشن کنیم. ولی انشالله که لذتش رو ببریم. خیلی حال میده حاجی موتور گاز میدم اشاره میدم میخواد بلند شه. وای جنده دور رفتم نگاه گاز میدم موتور میخوره همه چیا. آب بندی نشده موتور نمیشه زیاد گازش داد. و بعد از 2 روز اتفاق افتاد که شاید خیلی هاتون ندونید چون من ویدیوی کاملی براش اصلا نگرفتم و اون یه اتفاقی بود که من خواستم زیر سیبیلی ردش کنم بره، نه ارزش داشت که ویدیوی کامل بگیرم براش و نه وقتش بود، نه خیلی به جای اینطور شد. خیلی بد موقع این اتفاق افتاد. من موقع بستن اون موتور خاری که روی میلنگ میخوره و دستگاه برق رو نگه میداره، فلکه برق رو نگه میداره، درست نذاشته بودمش سر جاش، گذاشته بودم ولی سفتش نکرده بودم، داستانایی داشت، لغ بود یه مقدار. و بعد از این همه لرزه اون باز شد. بعد از 2 روز زد بوبین دستگاه برق رو خورد کرد و موتور دیگه باتری رو شارژ نمیکرد که من اومدم چه کردم دیدم باتری شارژ نمیشه دیگه، موتور استارت نمیخوره. قلبم ریخت، فکر کردم استارت سوخته. باز کردم دیدم اصلا باتری شارژ نمیشه، بوبین خورد شده و بازش کردم دست پوسته دری برقم خورد شده بود. اومدم دستگاه برق رو عوض کردم، پوسته دری برقم عوض کردم، هر دوتا رو نو کردیم. بعدش دوباره موتور رو روشن کردم و دیدم که این اتفاق افتاده. گفتم تا موتور نپاشیده از هم نترکیده یه تاپ اسپیدی باهاش بگیریم، یه نهایت سرعتی ازش بگیریم تقریبا با اینکه آب بندی نشده بود موتور اصلا و ببینیم که چند تا سرعت میره. خیلی هم ذوقش رو داشتم، خیلی ذوقش رو داشتم. شما هم دهن منو سرویس کرده بود که 300 ویدیو بذار آب بندی نشد، پس آب بندی نشد. ما اومدیم انداختمش به جاده، 2 پشته رفتیم، 2 ترک، 2 نفر پشت، من خودم جلو بودم، یه نفر رفیقام من پشت سرم بود. توی سر بالایی اومدیم تست انداختیم، حدود 120 تا رو راحت پر کرد موتور. راحت 120 تا رسید، شتابش خیلی عالی بود. دنده 1 به 2 رو که عوض کردم سر موتور می اومد بالا با اینکه 2 ترک بودیم.
یعنی توی جاده خیلی حال میکردم باش. 300 cc واقعا حجم بالاش خیلی حال میداد. خب داستانی که ما داشتیم اینه که خیلی ها گفتن که موتور چرا اینقدر راه میره 125 میگیره، ولی نیست. واقعا این حرف بیخوده. من این موتور دوباره جمعش کنم دهن خیلی ها سرویس کنم با این حرفایی که زدن. چرا؟ چون که اصلا موتور دو ترک نباید بندازی. من این اصلا اون موقع نمیدونستم و تجهیزات فیلم برداری هم نداشتم، برای مجبور بودم دو ترک برم که اون طرف گوشی رو بگیره و این داستانا، ولی اصلا دو ترک نباید رفت. 0 تا 100 دو ترک فکر کنم توی 12 ثانیه 10 ثانیه هم چیزی زد، خیلی نزدیک زد. ویدیوش هست توی چنل. و اینکه سر بالایی همچین سرعتی رفتن با هوندا، اونم دو ترک، خیلی حرف. ما رفتیم انداختیم اومدیم و خیلی اومدن هیت دادن داستانا. ویدیوش هم توی یوتیوب خیلی ترکوند. و بعدش چی شد؟ ما رفیقمون نینجا 250 ژاپن رو داشت و موتوری که تقریبا الان که میخوام ویدیو رو ضبط کنم نزدیک به حدود 2 میلیارد پولشه، حداقلش دیگه. تقریبا بخوای بخیر صفرش رو 2 تومن پولشه. و موتوری که من همین الان فکر کنم میخوام جمع کنم نهایت 100 تومن 150 تومن دست بالاش دیگه خرجش بشه. یعنی نزدیک به 10 برابر 15 برابر قیمت این موتوری اومد با من بندازیم. به خودم بهش گفتم بیا کورس بندازیم. اومد و رفتیم برای کورس. ما انداختیمش توی این جاده با هم دیگه. سرعت رو شروع کردیم، اومدیم لانچ کردیم و توی شتاب من جلو افتادم. با اینکه هوندای من 300 cc 10 ساز بود، 2 سوپاپ بود. اون اینجا 2 سدن بود، 4 سوپاپ داشت، هر سدن 8 سوپاپ بود. تکنولوژی ژاپن بود، تراکم خیلی بالاتر بود، انژکتور ژاپن بود، تقریبا خیلی خفن‌تر بود. من توی شتاب ازش جلو افتادم و توی دور بالا اون تونست منو بگیره، چون 2 سیلندره، خیلی تکنولوژیش بالاتره. و یه همچین اتفاقی افتاد که حالا ویدیوش هم هست توی چنل، یه تیکه‌ایشو میذارم شما هم ببینید. توی این ویدیو قرار موتور 300 که جمع کردیم و با نینجا 250 ژاپن کورس بندازیم. حالا ببینیم کدوم سرعت شتاب بیشتری دارن، ولی قطعا 300 من میبره. فکر نکنم. موتور من تک سیلندر 300 cc حجمشه که همش دستسازه و این نینجا 250 2 سیلندره که خود ژاپن طراحی کرده و مونتاژ اندونزیه. با همین سرعت داری؟ برو. 1 2 3. کورس رو توی دور بالا باختیم و بعدش میخواستیم برگردیم بیایم خونه. دور آخر داشتیم مینداختیم که موتور ترکید، موتور خاموش شد، دیگه هم روشن نشد، به چند تا بک فایر زد، دیگه کلا از دسترس خارج شد. هر چقدر التماسش کردم دیگه روشن نشد. خاموش شد، این موتور خاموش شد دیگه. برق می آورد، بک میزد، ولی چرا دیگه راه نمیرفت؟ یا حسینی روغنه مالی کجا؟ و بعدش اومدیم بازش کردیم ببینیم که چه مرگی شده و باید دیگه این موتور درستش کنیم که این اتفاقا نیفته براش. من توی کورسم بازم فشار بهش نمی آوردم چون موتور کاملا آب بندی نشده بود و منم دلم نمی اومد حقیقتش فشار بیارم بهش، چون موتور دستساز بود، کلی هزینه کرده بودم، طاقتش رو نداشتم که موتور بخواد نابود بشه، که آخرش هم شد. موتور رو بازش کردیم، در برق رو دیدیم که همون بوبین برق دوباره شکسته، دوباره فلکه برق با بوبین برخورد کرده و میلنگ صدا میده، دنده تایم صدا میده. موتور کامل باز کردیم. به آقای علیپرواز زنگ زدم، گفتم که چی شده این؟ گفت احتمالاً جوش های میلنگ شکستن. کورس میلنگ که زیاد کرده بود، پین میلنگ رو جوش داده بود که شکسته بودن. دلیلش ما نفهمیدیم، همچنان نفهمیدیم دلیلش رو که چرا اون جوش شکسته بودن. چند تا گزینه داریم و مجموع این گزینه‌ها میشه دلیل شکستنش. نازک بودن این جوشایی که آقای علیپرواز به ما داد، به میلنگ داد، و دوم اون خاری که من اول کار یادم رفته بود قشنگ سفتش کنم و فیکسش کنم، باعث شد که ضربه شوکی به میلنگ وارد بشه و اون جوشا رو بشکنه. حس کنم مجموع این دو تا دلیل باعث شده که اون جوشا بشکنن. کل موتور رو باز کردیم و دوباره موتور باز شد. بکشیم بیرون. دهن همه رو سرویس کرده. نگاه، بوبین برق رو پاره کرده بالاش یکم و بقیه هم پلاستیکیاشو یه مقدار شکسته. کل انجین در عرض 2 ساعت باز شد تقریبا و جوشا شکسته. جوشی که بهتون گفتم دقیقا اینجاست. نگاه
این جوشه رو ترک خوردن و معلومه که چرخیده این پیم و شکستگی ایجاد شده. اینم میلنگ در بیا دیگه، در بیا. در اومد. این باید بره زنجان و دوباره برگرده. و جوشه‌ای که این طرف بودن رو نگاه کنید ببینید که سالم ها اوکی هن. ولی جوشه این طرف که شکسته این شکلی شده، دهنش سرویس شده. صدای دنده تایم و همه چی مربوط میشد به همین جوشه. این جوشه وقتی شکسته بوده بالانس به هم میریخته، دنده تایم فشار اومده بهش، دنده تایم خراب شده و بوبینا زده شکسته و همه این بلاها سر همین جوشه کوچیک بودن که اینجا. دوباره میلنگ و فرستادیم بره رنجان پیش آقای علی پرواز و بهش زنگ زدم، گفت که میتونی برام درستش کنی؟ گفت که اول ریخته 99 و بعد گفت من تراشکاریش درست کنم. براش فرستادم، میلنگ برام جوش داد. بعد از تقریبا 4-5 ماه دیگه، برای همین این پروژه 1 سال طول کشیده، برام فرستاد دوباره میلنگ و دنده تایم جدید و میلنگ جوشکاری شده. دوباره همون جوشکاری کرد برام. سوپاپایی که 250 که برام برش نداده بود و این دفعه گفتم برش بده، هزینه‌شو پرداخت کنم برام بفرست. و دیگه چیا بود؟ همینا دیگه فکر کنم بود. برام فرستاده، الان رسیده دستم. این قسمت رو که نگاه کنید لوازم همین 300 ین که اینجا داریم. این سیلنده که یک خراش کوچیکم توش افتاده، دیگه کارش نتونستم کنم. میلنگه که دوباره برگشته اومده پیشم. دنده تایم 9 و بادمکیمون اوکی بود، ضربه‌ای نخورده بود. دنده تایم خراب شده بود و اینا هم اوکی شدند. اینا اوکی شدند. اینا ما رسید اینجا دستمون. سوپاپ‌های نو. سوپاپ‌ها رو نگاه کنید. از این قسمت یک مقدار تراش خوردن. نگاه چقدر صاف و دقیق تراش خورده. من دستگاه تراش نداشتم، خب مسلما همچین اتفاقایی میفته. و پروژه 300 ما به اینجا رسید. لوازماش تقریبا اومده. یک سری چیزای دیگه هست که باید از بازار تهیه کنم، مثل صفحه کلاج، دیسک، این چیزا. و دوباره موتور جمع میشه. منتظر پروژهش باشید، خیلی خفن‌تر قراره بیاد. موتور آماده بشه، کورسای جاده‌ای میندازم، میرم تو خیابون با چند نفر کورس میندازم. کسایی که قبلا میگفتن با 125 میگیریم تو اینا، میگمشون بیان بگیرن، منو با 125 ببینم چه جوری میگیرن. و این موتورم دوباره جمع میشه. منتظرش باشید. سرسلند 250 که ما این همه هزینه کردیم، خیلی هزینه این موتور شده به اون موقع. الان دیگه با این پولا اصلا نمیشه همچین موتورای جمع. این ویدیو لایکش کن و بیا داخل چنلم. و واقعا موتور خیلی خفنی شده بود موقعی که جمع شده بود، ولی دیگه الان واقعا ارزشش رو داره. اگه بتونید با قیمت پایین جمع کنید ارزشش رو داره. خیلی حال میده وقتی سوارش بشید. من واقعا وقتی سوارش بشید حس موتور سنگین رو اجرای تو شتاب بهتون میده. من موتور سنگینم حتی سوار شدم. موتور هوندایی که حجمش از 200-250 بره بالا دیگه فوق العاده میشه. شاکرم ازتون. ناصرت تا این ویدیو رو حمایت کنید و اگه حمایت بشن این ویدیوها ممکنه حتی انجین های قوی تر هم حتی براتون دستاز بسازم و ویدیوهاشو براتون بذارم.